فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش عرض سلام و ادب دارم. امیدوارم که باز هم در سایه پرتو آیات قرآن کریم مفاهیم بیشتر دین خودمون رو و وظایف شرعی خودمون رو بشناسیم. آگاهانه مناجات کنیم، آگاهانه ستایش رب ذوالجلال رو بکنیم. آگاهی خیلی مهم است در زندگی انسان. آگاهی که بدون چی میخواد، چرا میخواد و این خواسته چطوری به دست میاد. خیلی موارد هست که ما نمیدونیم چی میخوایم، یا چیزی رو میخوایم که به خیرمون نیست، یا راهی رو میریم که اون راه ما رو به هدف نمیرسونه. وقتی که در سایه سیرت انبیا و قرآن کریم، آیات قرآن کریم، نیایش و ستایش بهترین بندگان خالص پروردگار متعال رو تأمل میکنیم و روش دقیق میشیم، برای اون اسراری از زندگی پاکان و نیکان بیرون میاد. اسراری که هر کدوم از اونها رمز موفقیت هست و کلید نجات و سعادت و خوشبختی هست. خواستیم آیات سوره انبیا رو با هم نگاهی داشته باشیم. آیاتی که در واقع از آیات 70 شروع میشه و ادامه پیدا میکنه. 20 آیه هست در مورد انبیا. مختصر درد و رنج انبیا رو میگه و این درد و رنج رو هم حل و فصلش رو هم میگه. درد و رنجی که همه داریم ولی رنج انبیا رو نداریم. همه داریم ولی حجم رنج اونها رو نداریم و شاید نوعش مختلف باشه. و جالب اینجاست که خیلی از درد و رنج ها در زندگی ما تحمل کردنش یا مواجه شدنش غیر از تلخی چیز دیگه رو نداره. به خاطر اینکه نه اساساً شناختیم که این درد و رنج ها برای چی هست و نه هم راه درستی رو شناختیم برای رفع این رنج و دردها و نه اصلا در راه درستی بودیم که این رنج و دردها در مسیر درست برامون اومده باشه. میدونید که دنیا همه مردم در رنج و درد هست، همه مشکلات مختلف رو دارن، ولی یه انسانی که سختی راه متحمل میشه برای رسیدن به یه هدف بالا بسیار مختلف است با یک انسانی که بازم سختی راه متحمل میشه برای رسیدن یه هدفی که هیچ. یعنی شما بخواید مثلا مسیر 1000 کیلومتر رو برید، رنج و درد میکشید. این مسیر رنج و دردی که میکشید اگر منتهی شد به یک کویر، خب باز هم رنج رو کشیدید. اگر منتهی شد به یک گلستان، بازم رنج و درد رو کشیدید.
انسان مؤمن وقتی که هدف داره اگرچه رنج و درد میکشه در مسیر راه خودش ولی هدفش ارزشمند است، یک گلستان هست. ولی انسانی که باورش درست نیست رنج و درد داره ولی نتیجه و نهایتش کبیر هست، بی سود، بی فایده. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه جمله جالبی رو میگن در ارتباط با مشکلات و مصائب. میگن وقتی که من مبتلا میشم به مصیبتی شکر خدا رو میگم برای 3 موضوع. اولین موضوع این که مصیبت و مشکلی که باش مواجه شدم در حدی است که میتونم متحملش بشم، فراتر از اون نیست. چقدر دنیا مصیبت هست، چقدر مشاکل هست که غیر قابل تحمل هست یا انسان نمیتونه تحملش بکنه. خود هر انسانی یک سقفی داره، یک ظرفیتی داره. دومی که این مصیبت در دین من نیست، در دنیاست. وای بر اون روزی که در دین دچار مصیبت بشم، یعنی دین رو نعوذ بالله دست بدم، دیگه قابل جبران نیست. هر چیز قابل جبران هست و اصلا کل دنیا ارزشی نداره، در مقابلش آخرت هست اگر انسان نصیب بشه، که انشاءالله نصیب همتون بشه، همه ما رو خداوند به سعادت برسونه. ولی در کل مهم اینجاست که میگن که مصیبت من در دنیا هست، در آخرت نیست. و سوم این که مسلمان هستم. مسلمان و در مقابل مصیبت وقتی که صبر میکنه، استقامت میکنه، شکیبایی میکنه، شکر خدا رو میگه، خود به خود اجر داره. اما اگه غیر مسلمان هم مصیبت داره، مریض میشه، عزیزی ازش فوت میکنه، زیان و خسارت مالی رو دچار میشه، سختی رو میکشه ولی چیزی نصیبش نمیشه. مومن وقتی که مصیبتی رو مواجه میشه و صبر میکنه و شکر خدا رو میکنه نتایج داره. میخوام یکی از نمونه های قرآنی رو ببینیم در سوره انبیاء. در مورد ایوب میگه و ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین. بیاد بیارید ایوب رو، آیه 83 سوره انبیاء هست. اونجایی که نداء کرد پروردگار خودش رو، به درگاه الهی رو آورد و گفت که پروردگارا من آسیب دیدم و ارحم الراحمین تو هستی. این آیه داستان حضرت ایوب رو برامون نیاورده، همش در ضمن این جمله پوشیده هست. داستان حضرت ایوب خیلی ها شنیدید، شاید درش غلو هم هست، ولی در کل این جزء اموری هست که جزء معجزات نبی هست. پیامبر صلی الله علیه و آله با وجود این که نه سواد خواندن و نوشتن داشتن و نه با کتب تورات و انجیل آشنایی داشتن از قبل، ولی از طریق وحی الله متعال بهشون اطلاع میداد و به همین صورت وحی فقط قرآن نیست، سنت هم هست. یعنی پیامبر صلی الله علیه و آله به طور مخفی بهشون وحی میشد. یعنی وحی جلی هست، قرآن هست، وحی خفی هست که در قالب سنت هست و اضافاتی که در ارتباط با قرآن پیامبر باید میدونستن، خب بهشون طبیعتاً وحی میشد. و برای ما هم یک کم دایره رو باز گذاشته که در کتب اهل کتاب معلوماتی رو بگیریم و ببینیم که چقدر قرآن کریم داره تعبیر اون چی رو که قبلا شده رو میکنه، از غیب میاره این علم رو. به هر حال مهم اینجاست که پیامبر صلی الله علیه و آله در ارتباط با ایوب مطالبی رو میگن و حضرت ایوب رو میدونید که مبتلا میشن. یکی از ثروتمندترین افراد زمان خودشون بودن، انواع امکانات مالی رو داشتن، ولی امکانات مالی رو خدای متعال بهشون توفیق داده بود که در مسیر رضایت پروردگار خرج بکنن. طوری که نقل میشه میگن که حضرت ایوب ثروتی که داشت
خودش موظف میدونست که هیچ نیازمندی نباشه که بهش دستشو، یعنی خودش به سراغش نره و کمکشو نیازشو برآورده نکنه. هیچ گرسنه‌ای نباشه که این خبر ازش اطلاع پیدا نکنه و نیاز مالیشو برآورده نکنه. هیچ برهنه‌ای نباشه مگر اینکه اون اطلاع پیدا بکنه و بره و برای پوشش لازم رو فراهم بکنه. خودش وظیفه خودش میدونست که میگشت در محیط جامعه خودش و نیازمندها رو میشناخت تا براشون نیازشون رو برآورده کنه. حالا ما نیازمند بیادم جوابشو نمیدیم. اینکه ما خودمون دنبال نیازمند بگردیم که بحثش جدا هست، نمونه هست. با وجود این خب شیطان میاد و میگه خب خدایا تو دادی به این، به خاطر این داره وسوسه میکنه، اینجوری آدم نیکی میکنه. نمیدادی خب یا مبتلا میشد به سختی، هیچگاه اینطور آدم نیکی نبود. به هر حال نمونه‌ای هست. الله متعال مبتلاش میکنه، مالش هم میره و نه که مالش میره بلکه مبتلا میشه به بیماری که در بیماریش صحبت‌های زیادی هست، ولی به هر حال در کل مهم اینجاست که بیماری بسیار سختی بوده. در بحث بیماری بعضی از گفتاری که گفته میشه شاید در غلو باشه، یعنی اینکه زیبنده پیامبر صلی الله علیه و نباشه اینقدر آسیب ببینه. و این مهم اینجاست که بدنش یا جسمش کلا همه درگیر بیماری میشه. بیماری هست که درگیر هست کل بدن و فقط میگن که زبان و قلب ایشون فعال بود و ذکر خدا رو میکرد. فقر آنچنان و بیماری آنچنان ایشون رو گرفته بود که همه ازشون دوری میکردن، پرهیز میکردن که شاید بیماری واگیر باشه، ما هم دچارش بشیم. تنها کسی که کنارش ایشون ایستاد همسرش بود و حتی همسرش هم طرد میشد و نمیذاشتن که بتونه چیزی از کسی بگیره براش غذای خوراکی رو ببره، تا حتی وادار شد که موهای خودش رو بفروشه به یکی از ثروتمندان، زنای ثروتمندی که گیسوی خودشون رو با موی دیگران بلند میکردند، که وقتی که حضرت ایوب مطلع شد قسم خورد که تنبیهت خواهم کرد با این کاری کردی. اگرچه به خاطر نیاز و به خاطر فقر بود که این کار رو کرد، ولی در مجموع مهم اینجاست که فرزندانش رو از دست داد، مالش رو از دست داد، سلامتی و مشکلات مختلفی رو هم در جسمش مواجه شد، ولی نه جزایی کرد نه فزایی، فقط شکر الهی میکرد و ذکر پروردگار رو میکرد. ما با اندک مریضی که پیدا میکنیم چقدر ناراحت و چقدر عاجز و چقدر ناسپاس و چقدر بی صبر میشیم، ضعیف هستیم. ولی الله متعال میخواد برامون یک نمونه ای رو بیاره که بدونیم ما میتونیم صابر باشیم، ما میتونیم شکیبا باشیم و بعد از شکیبایی و صبر چقدر میوه اون جالب و شیرین هست. چقدر میوه صبر و شکیبایی دائم و ثابت هست. خیلی از نعمت‌هایی که داریم عارض هست. اگر در مقابل دست دادن این نعمت‌ها صبر کنیم، به ما نعمتی داده میشه که دائم خواهد بود. وقتی که حضرت ایوب میگه که من آسیب دیدم پروردگارا و ارحم الراحمین تو هستی، بسیار مختصر، اصلا نمیگه من چی میخوام. این هم باز یک نوع بلاغت دعا هست، دعایی که از کمال فصاحت و ادب در عرض نیاز به درگاه الهی برخوردار است. ما دعاهای ما گاهی ساعتهای طولانی فقط عرض نیاز میکنیم، ولی ستایش الله متعال، بزرگی رب ذوالجلال، مقام الهی رو فراموش میکنیم. اون هست که در واقع حل مشکل ما رو در بر داره.
ستایش الله متعال هست که در واقع نیایش هست، یعنی نیاز ما رو برآورده کن هست. الله متعال غافل از این نیست که ما نیاز داریم، نیاز ما رو میدونه، ولی نیازمندی خودمون رو، فقر خودمون رو، عبودیت بندگی خودمون رو باید به درگاه او ظاهر کنیم و عظمت و کبریای او رو اعتراف کنیم. فقر ما انی مسنی الضر، کمال ربوبیت رب ذوالجلال و انت ارحم الراحمین، کمال فرمانروایی محبوب رب ذوالجلال و انت ارحم الراحمین، ریشه تمام صفتهای جمال پروردگار متعال و انت ارحم الراحمین. هیچ کسی از تو رحیم تر نیست. دقت کنید، این نبی بعد از تمام این مشکلاتی که داره، تمام سختی هایی که متحمل میشه، بازم میگه و انت ارحم الراحمین. چقدر شناخته پروردگار متعال رو و چقدر بی ارزش میدونه اون چی که داشته و از دست داده، از مال و از جان خودش. ما اگر باشیم به جای اینکه رحمت الهی رو به یاد بیاریم میگیم نه خیر، ما رو عذاب دادی، من رو مبتلا کردی. ولی ایوب علیه السلام میگه و انت ارحم الراحمین. جواب میاد و آتیناه اهله و مثله معه رحمتا من عندنا و ذکرا للعابدین. در مقابل این نیایشی که ایشون کرد، در واقع صبر کرد با نیایش. و آتیناه اهله و مثله، خانواده‌ای که از دست داده بود، فرزندانی که رفته بودن از دست داده بود، همشون رو به دست آورد و اضافه بر اون هم بهش دادیم و در آخرت هم بهش خواهیم داد. و این یادی هست برای همه بندگان، ذکرا للعابدین، برای هر انسان عبادت کننده این یادی هست، تذکری هست که در هر شرایطی، هر سختی رو مواجه شدید، بگید یا ارحم الراحمین انی مسنی الضر و انت ارحم الراحمین. انت ارحم الراحمین، بدونید که اون ارحم الراحمین هم در دنیا چند برابر نصیب اون خواهد کرد و هم در آخرت، در زندگی جاوید، رحمت خودش رو و نعمت خودش رو در اختیار ما خواهد گذاشت. از ارحم الراحمین میخوایم که هیچگاه ما رو از رحمت خودش محروم نکنه. الله یار و نگهدارتون.